سلام به همگی. امید که خوب، خوش، جور و تیار و خوشحال و خوش اخلاق و مهربان باشید. باز هم یک درس نو با موسیقی، یادگیری زبان با موسیقی. امروز یک خواندن بسیار زیبا از یک خواننده که خودم بسیار دوست دارم به نام ژورژ موستاکی را با هم میخوانیم و یاد میگیریم و کیف میکنیم. نام از او خواندن است سان لنومه. سان لنومه یعنی بدونی نامیدنش. قبل از پرداختن به این درس je voudrais remercier tous ceux qui regardent ces vidéos, qui commentent, qui mettent des commentaires merveilleux, qui aiment, qui partagent et qui sont abonnés. تشکر بسیار فراوان بابت نظرات و پیشنهادات خوبتان. تمامی نظرات، پیشنهادات، سوالا را میخوانم. بعضیش احتمال داره همون لحظه جواب ندیم، ولی داخل ویدیوها حتما دیشان توجه میکنم. یک گپ دیگه که باید دیتان بگویم اینم می است که ما پروف دو فرانسه نیستم. این چیزایی که داخل از ویدیوها میبینین چیزایی را که بلدم را با شما شریک میسازم. احتمال داره داخلشان فوت دختگراف، کدام توضیحی نادرست چیزا باشه. در این ویدیوها فقط تجربیات و درسای خود با شما شریک میسازم. کسایی که خیلی دوست دارن در زمینه گرامر بیشتر بخوانند و بیشتر بدونن، دیگه صفحه های یوتیوب بسیار خوبش وجود داره در زبان فرانسوی، فرانسوی در فرانسوی، فرانسوی فارسی، فرانسوی انگلیسی. برای کسایی که انگلیسی بلدن صفحه های یوتیوب بسیار خوبش وجود دارن که میتونن از اونها استفاده کنن. از خاطر داخل از این درسایی که من جور میکنم و میمانم ممکنه تمامی گرامری زبانی فرانسه را نتونم توضیح بدیم. کسایی که میشناسن صفحه های یوتیوبی خوبش با توضیحات کامل، حالا چی در زبان فارسی باشه، چی در فرانسوی باشه، یا چی فرانسوی انگلیسی یا هر زبان دیگه، میتونن داخل قسمت کامنتر بانن لینکش تا دیگرها هم بتونن استفاده کنن. هدف است که با هم شریک بسازیم چیزایی را که میدانیم. کسایی که سطح زبانشان در ابتدا قرار دارن بیشتر روی درس‌های اول متمرکز باشین، از خاطر که ریتمش آهسته است و میتونین درس دنبال کنید. این درس‌ها ممکنه برای کسایی که سطح زبانشان کم ذره بالاتر باشه خسته کننده باشه و ریتم کند داشته باشه، ولی بسیار مهم است برای کسایی که سطح زبانشان ابتدایی است روی این درس‌ها زیاد کار کنند. درس‌های مثل conjugaison au présent, passé composé, imparfait، یعنی دو درس آخری که مانده بودم کمپاراتیف، سوپرلاتیف، درس‌های بسیار بسیار مهمی هستند. حتی کسایی که نیروی زبانشون کم ذره بالاتر است امکان داره که فکر کنن این درس‌ها چندان اهمیتی نداره، ولی در گپ زدن بسیار بسیار اهمیت داره. استفاده کردن از اختیکل ها، چه زمانی اختیکل ها رو استفاده کنیم، چه زمانی استفاده نکنیم، بسیار مهم است. تمام توضیحات را داخل از درس ها من ندادم، ولی هر مثالی که داده میشه داخل از درس ها بسیار مهم است. فمینین، مسکولین، پلوریل، اینا بسیار اهمیت داره. ولی سرتون زیاد با گرامر درد نیارین. گرامر برای اوایل خوب است، می چیزای پایه‌ایش یاد بگیرین، ولی پاسان وقتی که کم کم یاد میگیرین، کم کم وارد صحبت میشین با دیگرها، دیگه چیزای گرامری خود به خود با صحبت کردن میاد. بنابراین در گرامر زیاد اولویت ندهین داخل یادگیری زبانتان. گرامر خوب است در اوایل، اما زیاد خواندنش هم زیاد متمرکز شدن روی گرامر یک کم خسته کننده و سردرد کننده است. بنابراین زیاد سرتون رو با گرامر درد نیارین. چیزی که در یادگیری یک زبان بسیار مهم است این است که وارد از زبان شوی، وارد فرهنگ شوی به نوعی. یا گفته فرانسوی il faut s'imprégner de la langue، یعنی باید یک مدل زبان را از خود کنی. هر کس در کاری که هست، مثلا اگر در کار است یا در مکتب است، اما چیزایی که مختص به از کار یا از درس میشه را بیشتر روی از چیزا متمرکز باشین، از خاطری که هر روز باز اونا سر کار دارید، باز چیزا تکرار میشه و این میره هم ذهنتان اونا رو یاد میگیره. و همچنین برای تلفظ هم بسیار خوب است، از خاطری که او چیزا رو همیشه میشنوین و گوشتان کم کم عادت میکنه و با تلفظ صحیح هر کلمه آشنا میشه
و پاسان گفتن از او چیزا هم براتون راحت تر است و درستتر تلفظ میکنین. از خاطر که چیزی که بسیار مهم است این که است که گوش خود را بسیار تمرین بدین. از خاطر درسای مثل موسیقی، مثل نمیفهم اخبارای ساده گوش دادن یا برنامه هایی که بسیار ساده جور شده میتونین در روی اینترنت پیدا کنین. اونی چیزا رو گوش بدین تا گوشتان بسیار عادت کنه و با تلفظ صحیح تمام کلمات آشنا شین. تلفظ صحیح تمام آواها، مثلا حرفای مثل او یا او، این چیزا بسیار مهمه داخل فرانسوی. بنابراین گوشتان بسیار تمرین بدین. حالا چی با شنیدن موسیقی باشد، چی با فیلم سیل کردن باشد، چی با نمیفهم رادیو گوش کردن باشد، گوشتان را تمرین بدین. یک چیز دیگه که بسیار طبیعی است در یادگیری زبان، در اوایل آدم زیاد جرأت نمیتونه بره با دیگران صحبت کنه، از خاطر خود خود میگه این گپی که بزنم درست باشه نباشه، آیا این جمله‌ای که میخوایم بگوییم صحیح هست نیست. بعضیا این خاصیت دارن، دو دله هستن که بگوییم نگوییم، ولی بعضی دیگه هیچ دخصش نیستن، صحبت میکنن. دو رقم است دیگه، اونایی که دخصش نیستن صحبت میکنن هم خوب است، اونایی که کم دو دله هستن هم خوبی های خود داره هم بدی های خود داره. یک تجربه شخصی، من خودم جزو کسایی بودم که در اوایل برای گفتن هر کلمه یا هر جمله خیلی سختگیر بودم نسبت به خود. بنابراین یک کاری که میکردم این بود که نوشته میکردم تمام چیزایی که میخواستم بگیم را نوشته میکردم. بازی را میبردم پالی بچه ها، ازشون پرسان میکردم که آیا این گپ صحیح هست یا نیست از نظر جمله سازی و از نظر تمام کلمات این چیزا. باز اونا دم توضیح میدادن، بازی میرفتم یاد میگرفتم. همزو خاطر یک کار خیلی خوب است، میتونین تمام گپایی را که فکر میکنین صحیح هست یا نیست را میتونین بنویسین، باز برین از دوستای خود پرسان کنین که آیا این گپ صحیح هست یا نیست. باز اونا دیتون کمک میکنه. امیرخم باز گپ زدن هم به نوعی شروع میشه. یک گپی دیگه در مورد کد دو لاغوت، کسایی که دوست دارن کد دو لاغوت رو یاد بگیرن، ما در این درس ها نمیتونم کد دو لاغوت رو توضیح بدیم، از خاطر یک چیز بسیار کمپلیکه است و یک چیز قانونی است، باز توضیحات از او یک کم ذره مشکل است. بنابراین برای فعلا حداقل کد دو لاغوت را بانیم کنار. شاید در آینده دیش فکر کنم، ولی برای فعلا نمیشه. کسایی که علاقه به کتاب خوانی دارند، در درس قبلی گفته بودم که اگر معنای تمام کلمات را نمیفهمین مهم نیست بخوانین، ولی اگر با کتاب های ساده شروع میکنین سعی کنید معنای کلمات را دانه به دانه داخل دیکسیونر پیدا کنین. یک کم ذره وقت میبره، برای یک صفحه ممکنه یک ساعت کمتر بیشتر وقت بانین بخوانین، ولی اگر او صفحه را کلمه به کلمه داخل دیکسیونر معناهایش پیدا کنین و کمابیش معنای داستان رو بفهمین خیلی بهتر است. مهم نیست که شما یک کتاب رو در یک روز یا در یک هفته خلاص کنید، مهم است که یک صفحه یا دو صفحه رو در یک روز یا در یک هفته بخوانین، ولی او یک صفحه یا او یک کتاب را خوب بفهمین. و در آخر قبل از پرداختن به ترانه امروز یک گپی را نسبت به ترانه قبلی باید دیتون بگویم. او قسمتی که میگه Je voudrais trouver les couleurs du tableau que j'ai dans le cœur. داخل ویدیوی قبلی گفته بودم Je voudrais trouver les couleurs des tableaux que j'ai dans le cœur. اون چی des tableaux نیست، du tableau است و معنایش فرق میکنه. معنایش میشه که Je voudrais trouver les couleurs du tableau que j'ai dans le cœur. یعنی من میخوایم رنگ های تابلویی که در قلب خود دارم را پیدا کنم. رنگ های از او تابلویی که در قلب خود دارم را پیدا کنم. منظورش از او تابلویی که داخل قلب است اونم گذشته خود است. گذشته خود میخوایم رنگ هایش را پیدا کنم. بعدش دیگه صحیح است. Dessous des corps aux lignes pures où je vous vois qui me rassure. اونایش دیگه صحیح است. خب بپردازیم به ترانه‌ای که قرار است امروز یاد بگیریم. نام ترانه گفتیم Sans la nommer از ژورژ موستاکی. ژورژ موستاکی یک خواننده ای است که من خودم شخصا بسیار دوست دارم. اصلیتش از یونان است، ولی در زبان فرانسوی آهنگای بسیار بسیار خوبش خوانده. و ترانه امروز نامش گفتیم Sans la nommer، بدون نامیدنش، از ژورژ موستاکی. خواندن شروع میشه با Je voudrais sans la nommer vous parler d'elle
comme d'une bien-aimée d'une infidèle, une fille bien vivante qui se réveille, à des lendemains qui chantent sous le soleil. این قسمتی اولی ترانه است. میگه je voudrais sans la nommer vous parler d'elle، یعنی دوست دارم میخواهیم بدون اینکه بینامش بدون اینکه نامش بگوییم دربارش با شما صحبت کنم. comme d'une bien-aimée d'une infidèle، مثل یک نفری دوست داشتنی، یک عزیز. d'une infidèle، infidèle یعنی بی‌وفا، یک بی‌وفا. une fille bien vivante qui se réveille à des lendemains qui chantent sous le soleil. une fille bien vivante یعنی یک دختری سرزنده، شاداب، با تراوت که بیدار میشه، qui se réveille à des lendemains qui chantent sous le soleil، در فرداهایی که آواز سر میدهند که میخوانند زیر نور آفتاب. lendemain یعنی فردایش. مثلا میگی samedi dernier on a joué au foot، le lendemain on a encore joué au foot، یعنی samedi dernier یعنی شنبه گذشته ما فوتبال بازی کردیم، فردایش بازم فوتبال بازی کردیم. samedi dernier on a joué au foot، le lendemain on a encore joué au foot. le lendemain یعنی روز بعد، فردایش. باز اینجی دیگه une fille bien vivante qui se réveille à des lendemains qui chantent sous le soleil، یعنی یک دختری سرزنده و شاداب که بیدار میشه در فرداهایی که آواز سر میدهند که میخوانند زیر نور آفتاب. همون رقمی که میبینین کسی که دربارش صحبت میکنه و نامش را نمیگره به نوعی در حال تشبیه کردن است. تشبیه میکنه در یک bien-aimé، un fidèle، une fille bien vivante و دیگر تشبیهات. قسمت بعدی c'était le que l'on matraque que l'on poursuit que l'on traque c'était le qui se soulève qui souffrait se met en grève c'était le qu'on emprisonne qu'on trahit qu'on abandonne qui nous donne envie de vivre qui donne envie de la suivre jusqu'au bout c'est elle que l'on matraque یعنی او هسته که زده میشه. matraque مترکه یعنی زدن. مترک یعنی چوبایی است که پلیسا قد خود دارن، اون نامش هست مترک. باز مترکه یک ورب است یعنی زدن. c'est elle que l'on matraque یعنی او هست که زده میشه. que l'on poursuit que l'on traque que l'on poursuit que l'on traque او هست که دنبالش گشته میشه و او هست که مورد جستجو قرار میگیره. ترکه یعنی دنبالش گشتن، جستجو کردن. poursuit همچنان poursuit هم یعنی دنبالش رفتن. او هست که دنبالش میرن و او هست که جستجو میشه. c'est elle qui se soulève c'est elle qui se soulève یعنی و او هست که به پا میخیزه. se soulever یعنی به پا خستن و او هست که به پا میخیزه. qui souffrait se met en grève qui souffre et se met en grève و زجر میبینه. souffrir یعنی زجر دیدن. کی زجر میبینه اعتراض میکنه، اعتصاب میکنه. se met en grève se met en grève یعنی و اعتصاب میکنه. c'est elle que l'on emprisonne یعنی و او هسته که در زندان میره. c'est elle que l'on emprisonne emprisonner یعنی زندانی کردن و او هسته که در زندان میره. qu'on trahit qu'on abandonne یعنی او هسته که مورد خیانت قرار میگیره و او هسته که رها میشه. trahir یعنی خیانت کردن. abandonner یعنی رها کردن. qu'on trahit qu'on abandonne یعنی و او هسته که مورد خیانت قرار میگیره و او هسته که رها میشه. qui nous donne envie de vivre qui nous donne envie de vivre یعنی و او هسته، بازم درباره از او صحبت میکنه که او هسته که به ما میل زندگی کردن میده، شوق زندگی کردن میده. envie de vivre یعنی میل زندگی کردن، شوق زندگی کردن. qui nous donne envie de vivre qui donne envie de la suivre و او هسته که به ما میل زیر میده که دنبالش بریم. jusqu'au bout jusqu'au bout یعنی تا آخرش، تا آخرش دنبالش بریم، تا آخرش
تا آخرش. jusqu'au bout jusqu'au bout. قسمت بعدی Je voudrais sans la nommer lui rendre hommage. Jolie fleur du mois de mai ou fruit sauvage, une plante bien plantée sur ses deux jambes, et qui traîne en liberté où bon lui semble. Voilà. Je voudrais sans la nommer lui rendre hommage. یعنی اینکه بدون اینکه بناممش، بدون اینکه نامش بگوییم، دوست دارم که دازو ادای احترام کنم. rendre hommage یعنی ادای احترام کردن. Jolie fleur du mois de mai ou fruit sauvage. Jolie fleur یعنی گل زیبای ماه می. Jolie fleur du mois de mai ou fruit sauvage یا میوه وحشی. Une plante bien plantée sur ses deux jambes. Une plante یعنی یک گیاه bien planté یعنی که خوب کاشته شده. یک گیاهی که خوب کاشته شده. sur ses deux jambes روی هر دو پاهایش. اینجا بازم یک تشبیه کرده. une plante یعنی او کسی را که نامش نمیگره میگه مثل یک گیاهی است که خوب کاشته شده بر روی هر دو پایش با استقامت. منظورش است که با استقامت و با وقار استاده شده، مثل یک گیاهی که خوب کاشته شده. Et qui traîne en liberté où bon lui semble. Et qui traîne en liberté و کی میگرده آزادانه به صورتی آزاده. où bon lui semble هر کجا که دلش میشه. traîner یعنی گشتن. liberté هم یعنی آزادی. où bon lui semble یعنی هر کجا که دلش میشه. باز دوباره اما قسمت قبلی گفته میشه c'était le que l'on matraque, que l'on poursuit, que l'on traque. C'était le qui se soulève, qui souffrait se met en grève. C'était le qu'on emprisonne, qu'on trahit, qu'on abandonne, qui nous donne envie de vivre, qui donne envie de la suivre jusqu'au bout. Jusqu'au bout. باز قسمت بعدی Je voudrais sans la nommer vous parler d'elle. Bien aimée ou mal aimée, elle est fidèle. Et si vous voulez que je vous la présente, on l'appelle révolution permanente. Je voudrais sans la nommer vous parler d'elle. بازم امو دوست دارم بدون اینکه بنامش قدتان دربارش صحبت کنم. Bien aimée ou mal aimée, elle est fidèle. Bien aimé یعنی دوست داشتنی، عزیز، کسی که دوست داشته شده. Bien aimé ou mal aimé. Mal aimé کسی که دوست داشته نشده. Elle est fidèle. Elle est fidèle یعنی او هست با وفا. او با وفا هست. Et si vous voulez que je vous la présente. Et si vous voulez que je vous la présente یعنی و اگر میخواهین که موردتان معرفی کنم. On l'appelle révolution permanente. نامش هست révolution permanente یعنی révolution یعنی انقلاب. révolution permanente یعنی یک مدل از حق خود دفاع کردن به صورت همیشگی. permanente یعنی همیشگی و révolution permanente در اینجا معنایش هم است که همیشه از حق خود دفاع کنیم و هیچ وقت نمانیم که حق ما پایمال شود. این ترانه در سال 1970 یک سمبولی بوده از چپگراهای فرانسه و انارشیستا بر ضد حکومت در او زمان و این ترانه همیشه خوانده می شده در وقتی که مردم به کوچه ها می آمدن و اعتراض می کردن. یک سمبول بوده ده. و همزو خاطر داخل فرهنگ مردمی فرانسه یک آهنگ بسیار دوست داشتنی و با اهمیت هستند. در کل ترانه های ژورژ مستکی همه ایشان امی رقم زیباست و اینمی مدل ریتم و مدل خواندن رو داره. و در آخر بازم اونمو قسمت دیگه تکرار میشه. C'était le que l'on matraque, que l'on poursuit, que l'on traque. C'était le qui se soulève, qui souffrait se met en grève. C'était le qu'on emprisonne, qu'on trahit, qu'on abandonne, qui nous donne envie de vivre, qui donne envie de la suivre jusqu'au bout, jusqu'au bout, jusqu'au bout, jusqu'au bout. یعنی تا آخرش. والا این بود از ترانه امروز. امید که
کیف کرده باشید و در لیست ترانه هایی که در حال گوش کردن هستید اضافه کنید و از شنیدنش لذت ببرید. من شخصا که خودم این خواندن بسیار دوست دارم. Je vous souhaite bon courage, bonne chance et je vous dis à la prochaine. N'oubliez pas à rester curieux, rester unique. À la prochaine. Ciao. C'était le que l'on matraque, que l'on poursuit, que l'on traque. C'était le que l'on...